سلام و عرض ادب به همه دوستان. شکیبا هستم از بخش فنی پشتیبان. در این ویدیو آموزشی که از طریق موبایل داریم ضبط می‌کنیم می‌خوایم متوجه بشیم یا بفهمیم که چطور میتونیم از طریق اپلیکیشن روی اندروید بتونیم به استوریجی که داریم متصل بشیم. همینطور که می‌بینید من اینجا متصل شدم به باکتی که دارم، برمیگردم عقب و از اول این رو توضیح میدم. برای این کار میتونیم وارد گوگل پلی بشیم. اینجا میتونیم سرچ کنیم استوریج که اگر سرچ کنیم لیستی از اپلیکیشن ها رو میاره. فعلا در حال حاضر کاربران خیلی از این اپلیکیشن باکت انیور فور استوریج راضیان. حالا من اینو نصب کردم که اینجا میتونیم اینو باز کنیم. من برگردم عقب و بگم این چطوری کار میکنه. بعد از اینکه اینو نصب کردیم و اینو باز کردیم، برای ما گزینه میاره برای اینکه بتونیم در واقع اگر من اندروید بزنم برای ما میگه که باید کانفیگوریشنمون رو وارد کنیم. اینجا در قسمت سلکت همون آمازون استوری سکیور میتونه کافی باشه. فقط اینجا باید اون آدرس اند پوینتمون رو وارد کنیم، اکسس کیمون رو اینجا وارد میکنیم، سیکرت کی رو اینجا وارد میکنیم و حتما لازمه که نام یک باکت رو وارد کنیم که من این رو قبلا وارد کردم. برگردم عقب، اینجا من اینو وارد کردم. حالا اگه ادیت بزنم آدرس اند پوینت رو وارد کردم، اکسس کی رو اینجا وارد کردم، سیکرت کی هم اینجا هست و باکت رو هم گذاشتم ویندوز. سیو میزنم، بعدش هم کانکت که میزنم به باکت هم متصل میشه. میتونم اسم باکت رو عوض کنم. اگه برگردم عقب به ادیت بزنم و اینجا برای مثال بزنم لینوکس با حروف کوچیک لینوکس و اگر سیو بزنم حالا کانکت بزنم متصل میشه به باکت لینوکس. میتونم اینا رو سلکت کنم، میتونم آن سلکت کنم، میتونم برای مثال از قسمت منویی که داره اینجا برای مثال کجا بود کرییت فولدر برای مثال میتونم بذارم SHM اوکی و الان برای ما این دایرکتوری رو ساخت که الان خالیه. اگه برگردم عقب هم لیست فایل های داخل باکت لینوکس رو میبینیم. ممنون که ما رو همراهی میکنید. شکیبا هستم از بخش فنی پشتیبان. میریم برای ویدیو بعدی. پشتیبان، همیشه پشتیبان.